به انتهای رج 42 رسیدیم. بست انتهای رج رو به ابتدا میزنیم، همون گندمی کنار ذرتی. با یه بست از روی ذرتی رد میشیم و یه بست دیگه هم خودمون رو میرسونیم به پایه بلند کنار ذرتی. ببینید اینجا ذرتی که خب بافته نمیشه، این پایه رو 4 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم، تبدیلش میکنم به ذرتی. روی پایه بعدی 1 پایه بلند برجسته از رو و روی پایه بعدیش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم و برمیگردم. این قسمت رو بافتم، میرسیم به این وسط کار. 2 تا زنجیره میزنیم طبق بافتی که تا الان داشتیم. روی این پایه ادغام 1 پایه بلند برجسته از رو میزنم به این صورت و 2 تا زنجیره و مجدد میرم روی این قسمت حاشیه. روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم، روی وسطی 1 پایه بلند برجسته از رو و روی پایه قبل از ذرتی 4 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم و تبدیلش کنیم به ذرتی. من اینو میبافم و برمیگردم. خب پس بافتمون به این شکل شد. این قسمت هم بافتم، 2 تا زنجیره میزنم. ببینید تغییراتی که باید انجام بشه توی رج 43 به این صورته. داخل این فضای زنجیره‌ای، یعنی بعد از اینکه من این قسمت حاشیه رو بافتم 2 تا زنجیره میزنم، میام روی این زنجیره ها 1 پایه بلند میبافم، 2 تا زنجیره میزنم. طبق این کاری که این مدت انجام دادیم، وقتی که 4 تا پایه هست اولی روش 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، روی آخری هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و تبدیلش میکنیم به ذرتی. وسطی هم که رو هر کدوم 1 پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. خب ببینید الان 2 تا پایه بلند برجسته از روی پایه آخر رو میبافم و تبدیلش میکنم به ذرتی. 2 تا زنجیره میزنم، میرسیم به این 2 تا پایه. 2 تا پایه رو روی هر کدومش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. دو تا زنجیره میزنم، میرسیم به ذرتی. روی ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره و میرسیم به این قسمت مرکزی کارمون. 2 تا پایه داریم. روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو، 2 تا زنجیره. روی پایه وسط 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 تا زنجیره و مجدد رو همون 1 پایه بلند برجسته از رو و فرم وی درست میکنیم. میرسیم روی این قسمت. 2 تا پایه ها روی هر کدومشون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. رو پایه بعدی هم همینطور، چون تو رج بعد این 4 پایه هایی که ایجاد کردیم باید به ذرتی تبدیل بشن. میرسیم به ذرتی. روی ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو بافته میشه، 2 تا زنجیره. ببینید فواصل همشون 2 زنجیره است. اگه یه موقعی من فراموش کردم اینو بیان بکنم، شما رعایت بکنید. به 2 تا پایه میرسیم. روی هر کدومشون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. که بازم این رج بعد تبدیل به ذرتی باید بشه. 2 تا زنجیره میزنم، میرم به این 4 تا پایه میرسم.
روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. روی پایه دوم 1 پایه بلند برجسته از رو. روی پایه سوم 1 پایه بلند برجسته از رو. روی پایه چهارم 2 تا پایه بلند برجسته از رو و تبدیلش میکنم به ذرتی. 2 تا زنجیره میزنم. فضای زنجیره‌ای رو باید 1 پایه بلند ساده روش ببافیم. 2 تا زنجیره و مجدد میرسیم به این حاشیه، تک پایه و حاشیه. به همین صورت ببینید بافتمون به این مرحله رسیده، به این شکل میشه. این قسمتش هم که تغییراتی که ایجاد کردیم به این شکله. طبق همین الگویی که گفتم خدمتون ببافید تا انتهای رج 43. رج 43 هم تموم شد. بازم طبق این چند رج بست انتهای رج رو میزنم با 2 تا بست. میام روی پایه بلند کنار ذرتی و این قسمت رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. این وسط هیچ بافتی انجام نمیدم، مستقیما میام روی این قسمت، یعنی فقط اتصال این و این فقط 2 زنجیره است. من این قسمت رو میبافم به خاطر اینکه حجم فیلم خیلی بالا نره و بهتون نشون میدم. ببینید من این قسمت رو بافتم. 2 تا زنجیره میزنم و مستقیما میام روی حاشیه سمت چپ و دیگه روی قسمت وسط کار بافتی انجام نمیدم. من اجازه بدید این حاشیه رو ببافم و مجدد بهتون نشون بدم. خب پس ببینید بافتمون به این صورت شد. روی این قسمت وسط هیچ بافتی ما انجام ندادیم. بعد از اینکه این حاشیه رو بافتم 2 تا زنجیره زدم. حالا میام روی این تک پایه. روی پایمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره میزنم. میرسم به پایه ذرتی. روی پایه ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره. میرسم به این 4 تا پایه که توی رج قبل خدمتون گفتم که باید روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم. روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو. روی سومی 1 پایه بلند برجسته از رو و روی چهارمی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم و ببخشید این باید به این صورت می شد. روی چهارمی هم 2 تا پایه. 6 تا پایه رو تبدیلش میکنم به ذرتی. 2 تا زنجیره میزنم. میرسم بازم روی این تک پایه بالای ذرتی. 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید بافته بشه روش. 2 تا زنجیره. میرسیم این قسمت مرکزیمون هستش که فرم وی قرار داره. روی این 4 پایه بازم باید ذرتی ببافیم، یعنی روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. روی دومی 1 پایه بلند برجسته از رو. روی سومی 1 پایه بلند برجسته از رو و روی چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم و این 6 تا پایه رو تبدیل میکنیم به ذرتی. 2 تا زنجیره میزنم. این فرم وی شکلمون هست. روی پایه اولش 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره. روی قسمت زنجیرش 1 پایه بلند معمولی. 2 تا زنجیره و روی
پایه بعدی وی شکلمون 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره. خب ببینید عزیزان به این شکل شد بافتمون. به خاطر اینکه خیلی طول نکشه اجازه بدین من قسمت بعد رو، یعنی سمت بعد رو که قرینه اینه، فقط توضیح میدم. این 4 تا پایه رو روی اولی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم، رو دومی یه دونه، رو سومی یه دونه، رو چهارمی 2 تا پایه بلند برجسته از رو میزنم. و بله پس این 4 تا رو 2 تا رو اولی میبافیم، 2 تا رو دومی، رو وسطی هم هر کدوم یه دونه و ذرتی میشه. 2 تا زنجیره میزنیم، بالای ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و مثل اینجا ببینید دقیقاً مثل این قسمت، یعنی میشه این قسمت. 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره و روش دوباره 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم، 2 زنجیره میزنم. این 4 تا رو مجدد باید به ذرتی تبدیل کنیم. اولی و آخری هر کدوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو روش بافته میشه، وسطی ها هر کدوم 1 دونه و 6 تا پایه رو تبدیل به ذرتی میکنیم. 2 تا زنجیره میزنیم، بالای این ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو بافته میشه. روی این 2 تا زنجیره میزنیم، روی این تک پایه هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو بافته میشه و 2 تا زنجیره میزنیم و مستقیما میایم روی این قسمت حاشیه‌مون. این حاشیه رو میبافیم، 2 تا زنجیره و مستقیما میریم رو حاشیه بعدی و این روی این قسمت وسط بافت دیگه انجام نمیدیم، یعنی به این شکل میشه. تا انتهای رج 44 ببافید. برای بست انتهای رج برمیگردیم. به انتهای رج 44 رسیدیم. بست انتهای رج رو به کنار ذرتی میزنم. طبق رج های قبل با 2 تا بست باید خودم رو برسونم به پایه بلند کنار ذرتی. 1 زنجیره میزنم. ببینید این رج رو باید ببافیم، یعنی روی پایه بلند بعد از ذرتی باید 4 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. از گندمی پایه اول میگیرم، ذرتی رو میبندم، 1 زنجیره، روی پایه وسطی 1 پایه بلند میبافم، روی پایه داخلی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم و 1 پایه بلند نیمه برجسته از رو نیمه. میرم روی این قسمت 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه میبافم. این 3 تا نخ رو با هم یکی میکنم. بعد این بافت رو میکشم جلو. ببینید به این صورت روی همون پایه‌ای که الان پایه بلند نیمه بافته بودم 1 پایه بلند برجسته از رو دیگه میبافم. ببینید دقیقاً میشه همین شکل. و بعد روی پایه بلند وسط 1 پایه بلند برجسته از رو و روی پایه بلند قبل از ذرتی 4 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافم و تبدیلش کنم به ذرتی. سه تا پایه بافتم، 4 رو میرم میبافم و از پایه اول نخ میگیرم و میکشم و ذرتی بسته میشه. 2 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به این قسمت کار. ببینید این قسمت رو داریم میبافیم. به این 2 تا پایه میرسیم. روی پایه اول 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه دوم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره
ببخشید من نخم اینجا گیر کرده، آزادش کنم. روی ذرتی که یه پای بلند بافته بودم، حالا 2 تا پای بلند برجسته از رو کنار همدیگه میبافم. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به ذرتی این قسمت که تو رج قبل ایجاد کرده بودیم. روش یه پای بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره، میرسم به این 2 تا پای بلند. روی اولی 2 تا پای بلند برجسته از رو بافته میشه. روی دومی 2 تا پای بلند برجسته از رو بافته میشه و 2 زنجیره میزنم. مجدد میرسم به این ذرتی. روی ذرتی 1 پای بلند برجسته از رو میبافم و میرسیم به این قسمت مرکز کار. 2 تا پای بلند رو باید 4 تا پای بلند ببافیم روش، یعنی روی اولی 2 تا پای بلند برجسته از رو و روی دومی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافیم. 2 تا زنجیره میزنم. خب میرسیم به این تک پایه وسط. روش 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 تا زنجیره و مجدد رو همون 1 پایه بلند برجسته از رو، یعنی بازم فرم وی درست میکنیم. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 2 تا پایه. رو هر کدوم باید 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافیم. رو پایه دوم هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو. دو تا زنجیره میزنم، میرسم به ذرتی. دور ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو میبافم. 2 زنجیره. میرسم به پایه بلند برجسته از روی رج قبلی که روش باید 2 تا پایه بلند برجسته از رو ببافم. یعنی ببینید هر کاری که ما سمت راست بافتمون انجام دادیم تکرارش رو قسمت چپ باید انجام بشه. دور ذرتی 1 پایه بلند برجسته از رو. 2 زنجیره. اینجا 2 زنجیره رو اگه نگفتم 2 زنجیره باید بزنیم، بعد روی ذرتی پایه بلند ببافیم. 2 زنجیره میزنیم، میرسیم به تک پایه. روش 2 تا پایه بلند برجسته از رو باید ببافیم. 2 تا زنجیره میزنم، میرسم به این 2 تا پایه که رو هر پایه 2 تا پایه بلند برجسته از رو میبافم. روی پایه بعدی هم 2 تا پایه بلند برجسته از رو. 2 تا زنجیره میزنم و مجدد میرسم به این حاشیه. پس این حاشیه هم که طبق این دستور اینجا گفتم خدمتتون، همین الگوی بافت رو انجام بدید تا انتهای رج. من اگه بخوام یه بار دیگه ببافم خیلی فیلم طولانی میشه، اجازه بدین اگه مشکلی پیش اومد لطفا فیلمو از اول ببینید تا این قسمت کار رو متوجه باشید. پس رو اولیش ذرتی بافتم، روی دومی 1 پایه، روی آخری داخلی ترین 1 پایه بلند برجسته از رو و 1 پایه بلند برجسته از رو نیمه. روی روبرویش 1 پایه بلند برجسته از روی نیمه میبافم، ادغام میکنم و بعد دیگه بقیه کار که تکراره. پس ببینید بافتمون به این شکل میشه. ببافید تا انتهای رج. برای بسته انتهای رج برمیگردیم.